احسان برای اعتراض نسبت به بیداد حاکم از 17 آبان دست به اعتصاب قضا زد. سخن آخر را باز هم از زبان خودش بشنوید. اما سخن آخر، اگر به گمان زورورزان و حاکمان مرگ من موجب حسب مسئلهی به نام مسئله کردستان خواهد شد، باید گفت زهی خیال باطل. نه مردن من و نه هزاران چون من مرهمی بر این درد بی درمان نخواهد بود و چه بسا آتشان را شعله ورتر خواهد نمود. بی گمان هر مرگ اشارتی است به حیاتی دیگر. رژیم تباهی و سیاهی گمان نمود که احسان را خاموش کرد، غافل از اینکه خون او کورسوی هزاران احسان دیگر را در ایران روشن نمود که بر تاریکی شوم و نکبتبار او نورافشانی خواهند کرد. اعدام ستارگانی چون احسان راز بودن برای دیگران را فاش کرد و اسیان علیه بیداد را تکثیر. آنگاه که به جلاد فرصت قدرت نمایی نداد تا چارپایه را از زیر پایش بکشد و با رها کردن خیش خود به آغوش مرگ سرخ شتافت. خون احسان وجدانها را بیدارتر از همیشه و چشمان را بیناتر از پیش کرد. پنجره ها را به اعتراض نوید داد و آرزوهای دیرینه آزادی خواهی را وسعتی دیگر بخشید، چرا که او مرگی را انتخاب کرد که روی به نیستی ندارد، بلکه حیات بخش، غرورانگیز و رواج دهنده هستی و شور آزادی است.